این آسیای بالا من بگم راه داره به قلعه گنسیر. خب بیا این رست. یه کوهنوردی هم اینه همین بود به ما افتاد. بیا ارزش داره. زنده باشه قربونتون. ایران مستندن دوستان. بله خب باید به دندون کشید. ببین گلش میاد بسکت. آقا روش این ببینه گرفتن یاد گرفتیم. ببینه این بفرمید انار. این تالار اشرف خاتون. این تصاویری که میبینید اولین خانمای ایران هستن. مثلا اولین خانم شهردار ایران، اولین خانم استاندار ایران، اولین خانم مثلا وزیر ایران. چوبی زیبا. خب اینجا بیایید انبار که میگم به شیوه انباری. این به شیوه انباریه. ببینید اینجا تفت باغشهر زیبای استان یزد. اینجا یکی از کوچه باغ‌های بسیار زیبای تفت هست. به به بسیار عالی. خب ما الان در کوچه باغ‌های تفت هستیم. اول من یه چیز تاریخی بخوام بپرسم. این قدمت یعنی چقدر شما یادتونه که به این شکل وجود داره این کوچه باغ‌ها؟ والا اینا چینه که ببینید از قدیم حداقل 300-400 سال اینا هست. قناتی که اینجا جریان داره حدود 700 سال هست. تفت شهر سبد میوه هست. محصول اولش انار هست. منتها همه رقم میوه ما داره. ببینید این مثلا درخت انگور هست. انگورش هم تازه خیام کنید چین در اینجا مدونش هم دیدم. حالا این درخت رو نگاه کنید خرمالو هست. بله. وسط انار. این درخت زردالوه. این درخت تنوم انجیره. بله. این درخت ببینید انجیر هست. دو تا انجیر کناره هم دیگه. میریم اینجا ببینید شاتوت هست. این درخت شاتوت هم داریم. آره شاتوت. چه شاتوتی. ببینید این درخت شاتوت هست. درخت کهنسالی هم هست. قدیمی هم هست. ببینید این مثلا انگور هست. این ببینید انگور هست. انگوره. انار هست. همه رقم میوه‌ای ما توی تفت داریم. حاجی جان ویژگی های انار چیه؟ یعنی ما انار مثلا انواع مختلف داریم. یکی خامخوری میشه، یکی باید نگهش داشت. اینا رو حالا شما بهتر میدونید برامون بگید ممنون میشم. ببینید انار خو ارقام بسیار زیادی تو تفت داره. مثلا انار شیرین خودون چند دسته میشه. انار شیرین شاهوار، انار شیرین مثلا گروچ. دوره اینا انار تورشون چند دسته خیلی. انار تورش مثلا انار زاغ داریم، انار گل شروک داریم، انار گل مرتضایی داریم، انار یه رقم انار قرمز سید علی خانی داریم. انار هامو ارقامش متفاوت است، اما یکی از انار اون بسیار متفاوت هست و اون انار گل تف هست. این انار تازه خوری نیست. نه ای که اصلا نباشه، منتها خیلی از افراد با توجه به اینکه بسیار ترش هست نمیتونن بخورن. این انار باید بره انباره، چون انار تازه خوری نیست، بمونه 2 ماه 3 ماه حدودا میمونه. انار تو این مدت دونه از پوستش تغذیه میشه. خب و طعم انار هم در واقع عوض میشه، از ترش میاد ملس. خدا کنه که مسئولین به فکر باشن این دیوار هویت شهر تفت هست. اینا و این درا چوبی زیبا.
خب اینجا بیایید انبار که میگم به شیوه انباری، این به شیوه انباریه. ببینید من تو جای سایه‌ای در این هم به همین شکل میمونه. بله این دیگه تو انار را وارد بازار میکنن، میان بسته بندی و جعبه میکنن و میدن به بازار. دیدم بازار. خیر نی سلام ساجای خیرت سلامت بشه، زنده باشه. خدا قوت. دوستان ایران مستند هستن. سلام علیکم. احوال شما؟ حال شما خوبه؟ خدا قوت. ان شاء الله برکت باشه. ببینید تفت وقتی میگن ریه استان هست یه سری مزیت‌های نسبی داره. ببینید ما خود یزد این را داریم، خب ولی خب این درخت انار کم توشه نداریم. اینم را خیلی کم داره. این آبه که بافت رو زنده نگه میداره. میدونید قدیم حالا تو خود مرکز اوستا آبم بار داشتن، قناتا رو می آوردن. خیلی از قناتای یزد در واقع پیش کارش تفت هست. ما یزد کوچه آب تفت داریم، یعنی قنات تفت پیش کارش تفته، مظهرش یزده. نه واقعا چیز خوبی اشاره کرده. و این همنشینیه داره یه مجموعه کامل. اونا بیشتر نخله. آره. ولی خیلی کم تو خونه اناره. انار را میگن تفت. بله نه اونا خودشون میگن. شما میریزم انار داره ده. بهشت دنیا اگر هفته یکیش تفته. و میگن که تو تاریخ یزد میگن نوشته انار تفت میوه بهشته. به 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 به. واقعا نعمتیه. بله واقعا نعمتیه. مردم تف عموما که کشاورزن ولی دامپروری هم انجام میدن. حالا این یه نمونهش هست. آمون سایی بیاد انار بریدون بیچینم. انار تفتم مزه کنه. به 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 به. زید اینجا ماشاءالله. نام چه قرمز. آقا هیچ تدابیری من میدونم شما خودتونم حساسید به این قضیه، خیلی سنت ها و آیین ها و فرهنگ ها رو دنبال میکنید برای حفظ اینجا. ببینید چند سال پیش در واقع بافت باغات تفت همه فرموندن مسئولین که ثبت ملی شده. این یه سری ایراد البته ثبت شده بود، پیش ثبت شده بود، یه سری اشکالات داشت این ثبت که خیلی شهر فریز شده بود. در واقع جلو توسعه و آبادان یه شهر گرفته شده بود. از وزارت خونه پرونده رو برگردوندن، 3 بار نامه زدن که آقا این حدود خط مرزی رو شما اصلاح بفرمایید که ثبت دون نهایی بشه. این کار انجام نشده و ثبت منفک شده و در واقع الان این هویت و میراث ما در معرض خطر هست. دیوارای بلوکی داره میاد جای این دیوار که هویت ما هست قرار میگیره. آموسوی این انار تازه خوریه. هست. خب مثل انار ساوه شهرزا یا مثلا نیریز فارس. چقدر رنگ خوبی هم داره. خب حالا چاقو داره شما چیزی؟ ما فرهنگی هستیم. حالا میشه چیکار کنیم؟ میشه همین رو دهن بزنیم ببینیم چه طرح چاره خونه نداریم. وقتی چاقو نداریم چیکار کنیم؟ بزن. خب آقا موسوی انا رو ببینید کیف کنه. کوچه باغایی که واقعا در معرض نابودیه. دربای آهنی بسیار بزرگ زشت یه دفعه اومده. بله. این قشنگ نیست. اون نظم، پیوستگی و آراستگی که در واقع این بافت داشته را این قضیه داره از بین میبره.
خب مردم ولی شما که به هر حال فعال اجتماعی هستی، فعال رسانه هستین، فعالیتتون دارین میکنید. امیدوارم که مسئولین حداقل اگه هم بخوان کاری بکنن مشورت کنن. بله. که آقا اینجا احتیاج نیست اینجا دیوار بلوکی بیاد، همینو مرمت کنیم، همینو یه دستی بکشیم نگرش داریم. اگه خراب بشه. ببین چقدر زیبا اون پایین از سنگ شروع بله. کرده اومده. حالا اینجا معمولا چینه بهش میگن دیگه، درسته؟ بله ببینید شما همینجا رو بیاید بگیرید، همینجا رو بیاید، همینجا رو بیاید. ببینید این یه پوست کاهگل کشیده شده، نگاه کنید. آها. ببینید این زیبایی، خدا پدر مادرش باغ هر کس بیامرزه. ببینید این زیبایی حفظ آفرین، شده. حفظ کرده. بله. میدونید خدا کاش خیرش بده. اصلا خرجی هم نداره. دو تا فرق و گلو بله. حتی مشت کامو خواه. اصلا زیباتر هم میشه خود روی کشاورز. اصلا ببینید این حفظ شده. اصلا این بافت این کوچه حفظ شده. بسیار. چاقو پیدا شد. ببینید این انار پوست گرفتن. خب این درستش. این حالا آدابیشه به قول ما متوجه شدم. یزدیا. وقتی چاقو نیست خب شما کاری نمیتونی بکنی. این انار دست منم بگیرید شما. خب وقتی ما چاقو نداریم خب نمیتونیم. خب باید به دندون کشید. این گلش میاد وسط. آقا روش این ببینه. پوست گرفتن یاد گرفتیم. ببینید این بفرمایید انار. بسیار عالی. خواهش میکنم. خب حاجی جان الان کجا هستیم؟ اینجا یکی از محلات تاریخی در واقع تفت هست، محله باغ خندان و اینم سه راه وفادار. همونجوری که چقدر این از- تابلو زیبا. آره تابلوش مشخصه، یکی از محلات زردشتی نشین تفت هست. متوجه شدم. این محل کامل زردشتی نشین هست و در واقع مسلمان ها و زردشتی ها خیلی با هم دیگه در کنار هم دارن زندگی در کنار می‌کنن. هم آره با محبت و مهربانی و خیلی قشنگ دارم در کنار هم دیگه زندگی میکنن. تقریبا تا حدودی هم اون بافت قدیمی حفظ شده. حفظ اینجا. شده آره. مثلا دیوارا و خونه ها و میدونید چون که یکی از علتاش اینه که دست خودشونه، دست خودشونه. کامل بافت هم نخورده. اگر غیره بیاد توش خب طبیعیه که این بافت در واقع هم بخوره. ببینید چه نمای بسیار زیبایی داره. تراسای زیبایی. به به. دقیقا مشخصه از این درهای قدیمی و بعد کاملا حفظ شده. مثلا این درهای چوبی ماشاءالله تغییر نکرده. نه ببینید همون اینو این بغلی و این بغلش هم بعدی همین و- جوریه، بعدش هم همین جوره. تفت اون هسته اصلی تفت قدیمی از چه فامیلیایی تشکیل شده؟ یعنی آدم قدیمی. ببینید تفت دو تا فامیل خیلی زیاد هست. یکی فامیل دهقانی تفتی، یکی فلای تفتی. از پیشینشون هم شغلشون چی بوده؟ همه کشاورزن. ببینید باغ بوده. آفرین دوتا هر دوتا هم هر معنی- دوتا یه معنیش یه معنی میده، دهقانی و فلا. و در واقع از این دوتا خانواده منشعب شدن. حالا بیشتر نه، خانواده‌های بزرگ دیگه هم هست، فامیلای دیگه هم زیاد هست، ولی اینا منتها بیشتر. این دوتا از همه بیشتر هست و خب برمیگرده به همون پیشینشون، کارشون، کار شغلشون. کشاورزی. بله. به به، چقدر زیبا. خب اینجا رو بگیرد. به به، عجب رنگی داره بوده. ببینید آقای فلا چقدر زیباست اینا حفظ کردن. نگاه کنید آره. چقدر این کوچه یکی زیباست. دیگه آب قناتا از یه مصر دیگه اینجا جاریه. در البته حالا بستن این تموندشه که داره میاد. آره این طرف نگاه کنه. اینجا هم آتشکده در واقع زردشتیان هست. محله باغ خندان محله زردشتی نشین هست در واقع. بیاید بریم اونجا هم
یکم جلوتر آتشکده زردشتیان هست و بسیار هم نماد معروف فروه حرم سردرگاهش مشخص هست. و حاجی شما به اینا چی میگین؟ سابات میگین، دالون میگین به اینا؟ سابات سابات. تویزه حالا داره، خب سابات هم داره، ترکیبش هم داریم هر دو تاش. پس ما معماری سابات رو داریم هنوز. اینجا ببینید تویزه، ببینید این آها تویزها اینایی که تیکه تیکه هستن. آره ببینید این تویزه در واقع چند تا کاربرد داره. دو تا دیوارا را داره نگه می‌داره. توی معماری بهش میگن تویزه. تویزه نگه دارنده دیوار این سمت کوچه و این سمت تو بحث استحکامات در واقع خونه ها. آره. بله هر کاری که میکردن علت این چه کار خوبی بوده. علمی هم داشته. ببینید میشه در واقع ما درخت ها اونا حفظش کنیم. ببینید تا بالا انگورم داشت. نه سبزه بله آره. میران میده مشخصه. ببینید حتی این تیکش تو دیواره. بیاد از این زاویه که بگیره ببینید این تیکش حتی توی خود دیوار رفته بالا. ولی دستشون در نکنه باز بله. حفظ کردن و زیباتر کرده کوچه رو آقا. چه سکوت زیبایی هم. ما در واقع تو هسته اصلی بافت هستیم دیگه. بله. و بافت سنتی اون هست. حالا اون طرف گمسیرم داره من. اونم خیلی قشنگه. منطقه گنجسیر. این محله آره این ور زردشتی نشین هست محله باغشهر. اون سمت مسلمون ها هست. بازم اینجا سابات رو داریم ما. رامتین اقامت کنه نارتی مال اوه. به به درود بر شما. آره دیدمش یه چیز عکاسی را انداخته بودیم درسته؟ بله بس مطمئن 8 تا 25 مطمئن باش پستات دیده میشه. مخلصی. درود بر تو خسته نباشی. زنده باشی. دم شما گرم. بیاد چای اون آماده. زنده باشه نوکردونم. پس اینا منم دیدم اینجا ها. نه از این بلیز. گربای یزدم خواستن خیلی خوشگلن. مثلا ما پرشین کتایی که معروفه تو جان گربای یزدی هستن دیگه. آقا عزیزی سلام خوبه؟ سلام حالتون خوبه؟ خسته نباشه زنده باشه. قربونتون سلامت باشه. خدا قوت. خدا عمرتون بده. استاد این انارا قضیهش چیه؟ از درخت که چین دهنه سال میشه کردن تو انبار انار خاصی شب ببریم یه رو هم کنیم و 20 دونه که بره کشاورزی سال دیگه تکرار نشه این برنامه. این همون مگز مدیترانه یو کرمه نه غیر از اون هم غیر از اون از همه این مگز مدیترانه ه ولی یه رقم دی هم آفت داره عزیز. چون اون میپوسه مدیترانه میپک میشه به قول من له میشه. بله انشالله که خیر باشه. سلامت باشه قربونتون. شما موفق و مؤید باشید. سلامت باشه. ببخشید رادیون بالاخره. الان باغ دارم آبیاری میکنه. ببینه تو جودر آب میاد تو اون جام داره اون طرف میره توی کورتا. حالا نحوه آبیاری اینجا سهم آب چجوریه؟ ببینید این محدود در واقع که کشاورزی هست زیر مجموعه قنات نعمت آباد تفت هست. نعمت آباد هم قنات داره هم چا داره. قناتش در واقع از عید که میشه که آب تقسیم بندی میشه برای کشاورزا، مالک و غیر مالک خب آب را میبرن. مدار آبشون یا دوره
آبیاریشون 21 تا 24-5 روزه. خب حالا اولش فرض مثال خیلی کم آب ببرن، مثل سیر آب نبرن، خیلی غرقابی نبرن، شاید این بازه زمان 21 روز بشه مثل تیر و مرداد که گرما میشه، درخت تشنه تره، زمین تشنه تره، همه بیشتر آب ببرن، شاید تا 24-5 روز هم این مقدار آب در واقع طول بکشه. ما مثلا الان آخرین آب یا آخرین آبی که در واقع حالا بعد انارچینی هست، آب استراحت بهش میگن. انار چیندن، درخت اون سنگینش از بین رفته، سبک شده باراش، این آب استراحت را میدن، برگاش میریزه و در واقع پاییز شروع میشه. خب پاییز برات پاییز تفت منظور اومدن. بله. خیلی جا شاید زودتر شروع بشه، خیلی جا شاید دیرتر. نسبت به آب و هواش. بله. یکی دیگه آبم داریم که حالا خیلی ها این آب را میدن، بعضی ها هم نمیدن این آب را. اون آب یخابه که مرز و آفت درخت ها تو زمستون، تو چله زمستون کشتشه. اون کرمو اون چیزایی که میگن که برای درخت مضره، خیلی ها اون آبم را، آب یخاب را هم به درخت ها میدن. این الان آب رفتی را یا علی. بله. ولی نه تازه انار چنین تماشا اینا انگوره. برو همین برو نمیخوای اینا کجا بوی خوشه. اونه ها بالاییه. یعنی همین الان از آقا این انگوره بینید پاییز. دست شما درد نکنه. پاییز. من خیراندیش هستم. آقای خیراندیش چند سال اینجا باغ دارید؟ من از هر 75 سالمه. من دوره دبیرستان دانشگاه تحصیل کردم، فوق لیسانس مدیریتم، تو باغ‌ها زندگی کردم. 20 سالم هست که بازنشست شدم. از سال 82 بازنشست شدم، ولی چون علاقه به کشاورزی دارم ادامه میدم همینجوری. انشالله برکت باشه. مشکرم، خیلی ممنون. ببینید مثلا حیف این در باغه، این بیفته اینجا بعد دربش بشه این درب آهنی بیاد باشه. آره واقعا این اصلا زیبنده کوچه باغنی، اون نظم و آراستگی که باف داره از بین میبره. این درختی که میبینیم یه درخت مخصوصی هست که نهارش را من از کرج آوردم، پیوند زدم و توی تفت معروفه به آلوی مهرمایی یا آبانمایی. کمتر پیدا میشه، اصلا به بازار فروش نمیشه، مصرف داخلی هست. رنگ زیبایی هم داره، خیلی هم خوش‌طعم و خوشمزه هست. این جون میده برای کسایی که انار میخورن. کسایی که انار میخورن یه مشکلی درست میشه برای شکمشون. 4 دونه آلو که بخورن هم خاصیت داره، هم روننده و خود ما رو دفع میکنه. آقا این چیه دستت؟ یه چوب به خصوصیه. این ما میگیمش کلی. خب هر جایی که انار دستمون نمیرسه بیچینه، میبینید کلی مثلا میندازن تا کنه دوره این بکشنش پایین مثلا انارش میچینه. این روش در واقع انبارداری و نگهداری انار تفت هست. این انار میمونه 2-3 ماه، همون انار گلی که گفتم. بله. و بعدش حالا بستگی داره که در واقع کشاورزا خواسته باشن بفروشن. دیما باشه، بهمن باشه، اسفند باشه، بعضی وقتا تا اردیبهشت سال بعدش هم همیشه انار هست، حتی بیشتر. درست گفتم حاجی؟ هر جایی من کم زیاد میگم شما استادی. نه دقیقاً درست فهمیدید. من راهنمای گردشگری هم هستم، ببخشید.
اینجا چیه؟ کجا؟ اینجا آتشکده هست. این نماد فروهر بله. مشخصه. آتشکده آتشکده خصوصیت هست. روشن کنیم که یکی از اینا. جانم چی میگی؟ این هم که هر وقتی که حاجت دارن اینجا شمع هم روشن بکنن. حالا میگیم تفت باغشهر استان یزد هست. ببینه ترکیب باغ هست و خونه و شهر بافت شهر. خیلی هم زیباست. آره. اونجا هم اینم در واقع بادگیره این عقبی. آره این بادگیره چیز هست، باغ صدری تفت باغ هست. صدری تفت. آره. کوههای خیلی زیبایی هم داره. آره تفت دره مانند هست. ببینید آره. به دو بخش در واقع تفت تقسیم میشه. این طرف تفت را میگن گرم سیر، اون طرف تفت را میگن سرد سیر. این طرف آفتاب رو تره، میواش هم زودتر میرسه. مثلا آفتاب خوب میخوره اینجا. آفرین. اصلا گرم سیره. این طرف میگن گرم سیر. این محل گرم سیر تفت هست. این حسینیه و بیت العباس هست. حسینیش هم تاریخی هست. اون نقل قدیمیش هست. اونجا گوشش معلومه. اینجا قدمگاه آقا علی ابن موسی رضا هست. این مسیر طریق الرضا هست. این خیابان اسمش طریق الرضا. خیابان طریق الرضا هست. اینجا همین سمت راست سرزیر برید پایین داره. برید پایین رید و دور همجا با برگرده من ولی برید پایین. مقام حسینی هم رو بگیر. برید پایین. برید اینجا پایین. آفرین. این حسینیه محل گرمسیر هست. یه توضیح من بدم که نخل گردانی شهرستان تفت ثبت ملی شده و هر سال هم توی بحث گردشگری مذهبی بسیار بسیار زیاد ما گردشگر هم خارجی داریم هم گردشگر داخلی. بله. عصر عاشورا که میشه یه هیئتی داریم به نام هیئت محله سرده. بله. هیئت حضرت ابوالفضل هست. از اینجا با دو و بسر زنان میان و نخل پایین قرار داره، میرن زیر نخل بلند میکنن و 3 دور این کلک در واقع میچرخه. نخل هم ببینید اسمش رو خودشه. ما 2 تا تفسیر داریم. یکی این که خودش از درخت نخل بوده قبلا. بله. قبل حالا خب فرق کرده نماد سرو یا نماد آزادی هست. سادگی یکی همی که خب ببینید نخلا که بلند میکنن دارن در واقع مراسم تشییع جنازه حضرت ابا عبدالله رو نقل میکنن. هم نقل درسته هم نخل درسته. این نخل بلند میشه؟ بله بلندش میکنن. اینا بلند میکنن؟ همه اینا ببینید اون نخل قدیمیه. سنگینه. بزرگترین نخل. سلام. مخلصم، زنده باشید قربونتون. سلام. اون نخل قدیمی هم اون چقدر؟ کدوم؟ اون یا این؟ اون. میگم خب اون. اینا خیلی عظمتی داره.
حسینیه اینجا حسینیه شاهولی تفت هست. مجموعه شاهولی تفت ثبت ملی شده، شامل بازار، حسینیه، آبانبار، مدرسه، نخل، مسجد، زورخانه و خانقاه شاه خلیل ثانی. بریم با هم دیگه آبانبارش هم ببینید. این خود نخلش کمینه. این مجموعه ببینید بازاره. خب اون زیر چیزم کامل راسته بازار هست. نخل حسینی شاولی هست، بزرگترین نخل در واقع ایران میتونم بگم. آبانبارم که توضیح دادم خب 6 تا رکن داره. 3 تا رکنش اینجا معماری از سر درش که میاییم، راپلاش و پاشیرش که اون پایین هست. 3 تا رکنش هم خب میره روی در واقع منبع و گنبدش و بادگیر که اون طرف. حالا میریم با هم دیگه میبینه. اینا اینجا کافی شاپه. الان مثلا میان فالده مخورم میشینن. ببینید گنبدش و اینا اینجا بیاد. گنبد و در واقع بادگیرش اینجا هست. آره آبانباره. آره. این فالده فروشی اینجا میز صندلیاش. این مسجد شاه نعمت الله ولی یا مسجد شاه ولی معروف به مسجد امام هست. اونم خانقاه شاه خلیل ثانی نوه شاه نعمت الله هست. برید مستقیم برید استاد تا من بگم. اینجا آریا باغ آقا هاشم هست. یک باغ بسیار با شکوه و زیبا. تشریف بیاره من جلوتر توضیح بدم. این تابلو رو بگیرید. این تابلو در واقع میگه که اساس و بنیه این باغ چی هست و چطور شده که این باغ ساخته شده. سال 58 آقای ابریشمی از پاکستان داشتن می اومدن میان مرز. بعد مرز که میان در واقع با قطار اومده بودن. مرز پیادهش میکنن میگن که آقا این تکه را باید با ماشین بیایید. ماشین های شوتی که می آوردنشون خیلی بسیار با سرعت می اومدن، شاخ به شاخ میشن. تصادف میکنن. متاسفانه مادر پدر ایشون فوت میکنن و خب خیلی از کسای دیگه که همراهشون بودن. کسی که میمونه دیگه خواهر آقای ابریشمی میمونه و خود آقای ابریشمی که این دو تا هم خواهرشون قطع نخواه میشه، خودشون هم پاشون و اینو میشکنه و خیلی چندین عمل و اصلا یه داستانی داشته. اومدن یاد بوده پدر مادرشون چون این باغ موروثی بوده و ارث بهشون رسیده بوده، این باغ را در واقع بنا کردن. این تالار بله جدیده. این تالار اشرف خاتون به یاد خواهر ایشون هست. بله بیه تو داخل. این تصاویری که میبینید اولین خانمای ایران هستن. مثلا اولین خانم شهردار ایران، اولین خانم استاندار ایران، اولین خانم مثلا وزیر ایران، اولین خانمی که مدرسه را ساخته، اولین ها هستن در واقع. و تا آخر کار استاد محمد رضا فلاحتی هم هست. بگیره تصاویر را. آقای ابریشمی مالک آریا باغ آقاش، آقای مهندس ابریشمی. خیلی خوش اومدید.
خواهش میکنم. آقا خیلی تحصیل میکنم. درود بر شما. خواهش میکنم. خدا سلامت. رحمت کنه در گذشتگان و بسیار سلامت کار باشه. لطف داره شما. زیبا و پسندیده و کار خانم گفتم ما هم اجرا کردیم. عالیه. و این نقاشی هم این نقاشی بی‌نظیره، کار استاد محمد رضا فلاتیه. حالا فرشیانه که خانم ما تغییراتی بهش داده. بله، کتاب بله. مجزی میشه. کتاب بهش اضافه کرده. خانم ما با مینیاتور پرنده استاد فرشیان خدا رحمتش کنه. اینا دقیقاً همه اولین ها هستن. بله، همه خانم‌های اول تو هر چیزی، مثلا اولین خانم شهردار، اولین خانم استاندار. آره. این سقف علی چیه؟ این گچبریه؟ این چیه؟ خورشیده که از سمت خانم ها سرچشمه گرفته که نوری متابانه و هم ورودی داره هم خروجی داره. خیلی زیباست. این شعری که خانم ما در ارده نوشته ما برای آن که ایرانی گوهری تابناک شد خونه دل ها خورده ایم. شما این عکسایی که بالا برید قطره ها، این هم خونه دل ها. این بالا بینه اینجا دور تا دور هم خونه دل ها، ما برای آن که ایرانی گوهری تابناک شد قطره‌های اشک خونه دل ها خورده ایم. باز یکی شعر اینجا نوشتن از زنان فکر باز دل نواز کشور آباد است و میهن سرفراز. بله. اینم تمام این اتاقی که علیه تجهیز میشه مال خانم‌های زمان هخامنشی داریوش بزرگ. ماندانا و آتوسا و تقریبا جنگی‌هاش و اولین چیزاش در این اتاق در طراحی میشه. اونم که مجسمه که وارد هنرمندانه و علمی و بله یعنی خانم ما خیلی وقتی روشته، خیلی وقتشته. چه زمان حال از صفویه، قاجاریه، زمان حال همه عکس‌ها رو در میره، هنوز 30-40 تا دی عکسش مونده. مثلا این نقاشی است فرشیانه که خود خانمه ولی خانم ما یک چی را طراحی کتاب زیرش طراحی که خانم از علم و هنر و دانش بلند شده. میان بالا. این خود کتاب از علم و دانش اومده بالا. و باز داره این مال گلای شاه عباسیه. باز خانم ما این تو گلدون رحم مادر رو ببینه، این رحم مادره. باز همین کار داره که ما خلقت انسان رو از اینجا به شما بفهمونه که خلقت انسان چطوره. اون هم خود نقاشی استاد فلاتیه که شاه عباسی. این هم خود اولین خانم ها هستن که مجسمه‌ها چی؟ این مجسمه آتوسا دختر کوروش بزرگ. به عنوان نیکی پاکی درستی راستی یعنی هشت بره. بله به خاطر همین کاشی ها اینجا نصب شده و هنوزم در بله هنوز توسعه اصلیش مونده هنوز قول معروف. بادگیره وسط سقف شکمپاره. مجسمه خود حافظ هست. تو با دانش آموز نخبه رشته ریاضی فیزیک شهید سید محمد پورتبا تبایی که ایشون رفت سال سوم هم کلاسی بودیم، ایشون رفت جبهه و شهید شد و بعدش ایشون نخبه بود، من نخبه تر او بودم، رفتم خواهر ایشون رو برشتم. این خود خیام کورش اون زیر در ارده. مثلا ما بگیم اردی بهش خیام میگه راستی پاکی، هم انگلیسی هم فارسیش نوشته شده. ما میگیم خرداد آی خیام میگه کمال راستی. 12 ماه تا این دیدارده. این زیرم بهش میگن جون خونه، یعنی جای قشه. وقتی که زور شد نورافت کل همیشه رنگ. این مثلث پاسکاله که یا مثلث خیام معروفه که ببینید این اعداد این رو طبیعیه 9 10 11 12 این اعداد مثلثیه، این بر اعداد 4 وجهیه و یا اینکه 1 و 8 میشه 9 8 و 28 میشه 36 هم رو بیاد تا پایینه. خیلی آقا اصلا یک معرفت شناسی اینجا داره اتفاق میفته در ادبیات و تاریخ و نجوم و ریاضی و یعنی یکی بیاد اینجا تمام تجربه رو میکنه. این بالا هم بیاد آقای موسوی، این هم یاد بوده والد گرامیشونه تاق نصرت بانو هست.
ببینه شما حتی وسطش هم که میاد میتونه صحبت کنید. 4 چیز به به. 1 2 1 2 به به. چه اکوی زیبایی هم داره. شما صحبت کنید. صدا میپیچه. آره. بله بله. اینجا صحبت کنید. بله اینجا بهش میگه گنبد گرد به نام تاق نصرت بنو به اسم مادره که شعر همه را تقریبا فردوسی گرفته، بابا طاهر گرفته، مولانا گرفته، خیام، همه از تکه شعرهایی که قشنگ بوده اینجا نوشته شده. بعد دقیقاً این نقطه قرار میگیره صدا چند برابر میشه و اگر درا بسته باشه صدا کنجام شما دارید. کنجم داره. بله بله. این هم زندگی نامه ماه که هم فارسیش هم انگلیسیش اینجا نوشته شده. بله. که همون دم ورودی که شما دیدید این همون چیه زندگی نامه که داره میراث قبل اینجا بود که تو بارندگی های چند سال پیش یه سری مشکلات به وجود اومد و یه بخشایی خراب شد و حالا دارم مجدد درستش میکنم. آجی سلام، چطور آقا بیدایی خوبه؟ سلام علیکم. احوال شما؟ زنده باشی. شما خوبه؟ سلامتی؟ آقا محمدی معلم ورزش ما بود. به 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 به. درود بر شما. زنده باشی. سلامت. انشالله که سلامت خوبه؟ سلامت خبری نی آقا دی؟ استاد ما خوش میگذره؟ آجا خوبه؟ خبری نی؟ مخلصم. شما سلام علیکم. خوش میگذره؟ سلامت باشی. زنده باشی. سلام علیکم. سلام حال شما خوبه؟ خبری نی استاد؟ سلامت باشی. من زنده. که میدانم شبی آخه عمرم به پایان میرسد. خدا نکنه. نوبت خاموشی من سر آثار میرسد. به به. پس چرا عاشق نباشم؟ به به. درود بر شما. درود بر شما. عاشق خدا و بندگان خدا. حالا آدم بی عشق زندگی نمیکنه. یعنی لطف فرمایید با این خیلی سلامت باشین. درود بر شما. موفق باشید. من سپاسگزارم از شما که یه عمر تحصیل کردید و مردم درس دادید، تعلیم دادید. امیدوارم که سلامت باشید. بفرمایید خدمت کنید. زنده باشید. بریم. خب آقای فلا اومدی محله‌های محل گرمسیره. محله گرمسیر تفت. خب کوچه آسیا. این در واقع آسیاب هست، اینم مسجد آسیاب. آسیا ولی الان کار دیگه نمیکنه. نه تعطیله. نوش بوده که رفته تو قدرت تنور رفته. خود آسیاب هست. این طرف هم خود یکی دیگه تعویض هم ایرا داره مینه. آب انبار. بله. آب انبار دوتا داریم. یکی مال مال سنه 981. 981. مال شاه علی. اشعارش هم نوشته بالا سرش. خادم شاه علی آل علی شاه علی آن که رسد فیض او در همه جا بر همه کس بر همه باب گشت چون بانی این مصنع خیر درو گردابی که دهد آب ز خنداب و گلاب سال تاریخ بنا خضر نبی گفت که هست آب این بیر که ز سرچشمه حیوان به حساب. به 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 به. دستور داده آب انبار همه باب برا گوسفند برا لباس شویی چه میدونم همین کاره. شما چند سالتونه؟ ما 84. ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله. این آب انبار گفتین جدید زدن؟ جدید ساخته شده. تازه ساخته شده. این آسیای بالا من بگم راه داره به قلعه گنسیر. یعنی از زیر راه داره. یعنی شما رفتین اونها؟ این قلعه 5 حلقه چوه توش. 5 حلقه. 5 حلقه چوه توش. خیلی رونق هر داشته. یکیش داشته. خوب دیگه. برج و مرج همه چیشون معلومه برجاش. داریم میریم سمت قلعه. آره. خب بیا این رست. یه کوهنوردی هم اینه همین. اینه همی بود. به ما افتاد. بیا ارزش داره.
آها. آموزای بیا ارزش داره، بیا نیفتی. اینجا هم قلعه گرم سیر تفت هست. برج باروش در واقع مشخصه. اگر نزدیکتر بیایید، حالا این آثاریه که ازش مونده. به جلوتر رو از این طرفیه ببینید برج باروش مشخص. نصف دیوارش مونده. بله. بام در واقع این طرف هم بام تفت هست. بام تخت. بله. واقعا کوه دستم زیبا. ما آقای بالای یکی از تپه‌های منطقه گرمسیری هست. بله. این اصلا اینجا محل گرمسیر هست. اینجا دیگه ناف یا وسط محل گرمسیر هست. و این دو تا ساختمانی که حالا قدیمی بوده، این هم قلعه بوده یعنی بله قفته قلعه. این قلعه قدیمی بوده که بله این دیواراش هم بوده. اینجا از پایین داشتن مرمت می‌کردن ولی اون تکه پایینشه این آشاره نیفتید فقط آموزهای نره دورا خطرناکه.